قل هو الله احد، سر نهان خوب و بد، از بی نهایت تا ابد. علت ز خورشید و ستاره، ما زمین، ایجاد جان از ذره خاک آتشین. دانی چه بود؟ حتما نبود آتش و دود، یا کینه بود یا زندگی شد این نمود. خالق به خلق این جهان، سر معمای نهان. در گفتنش الکن زبان، اول حرکت خلق کرد، برکت میانش غرق کرد. در باد و باران و هوا، رزق گیاهان شد براه. برگ آمد و گل سر رسید، میوه به آن گردید مزید. زیبایی و بوی خوشش، در آسمان بر حق رسید. احساس از آنجا شد پدید، اما چه بود؟ شاهد نبود، همراه آن واحد نبود. این لذت و این حال خوب، این جلوه های روی چوب، این طعم شیرین ثمر، آن نور زیبای قمر. بوی خوش از گل در شده، شوری به حق در سر شده. باید تکثیر شود تا بی نهایت سیر شود. چون حس خودبینی نبود، احساس کم بینی نبود. لطف بود و افعال کرم، در آن وجود سرورم. خالق به خلق ما رسید، در ذره آتش جان دمید. انسان چنین آمد پدید، لذت دلیل خلق ماست. این حق ز حق بر فرق ماست. گر دل برنجانی ز کس، یا غصه باشد در نفس. دل از خدا رنجیده شد، بازار او برچیده شد. پاسخ به این لطف خدا، این عمر در تسخیر ما. یک راه دارد بیش نیست، ثبت در کتاب و کیش نیست. قلب است احساس خدا، یا قلب او یا قلب ما. قلب است احساس خدا، یا قلب او یا قلب ما.